مستقیم سمت راست. اینجا وقتی آقا میگن نظرت خواهش میکنم کام خورد به پاتون برم.
دیگه از دست دادیم. Sama nigam dاشتیم. توی صف باشید من ممنون میشم برای خروج مشکل ایجاد نشه. استراحتگاه بله ما اینجا طبقه بالا پرده ها رو نباید پشت سر هم برید ممنون میشم. آره جایی رو اینجوری چیدم خودتون راحت تری اون موقع.
احتمال اینجای من بود احتمالا Eşme ben uzamıştım koyuyor. Bak ya ben. Görüşme bebek.